برنامه در رابطه با آقای فاطمی است، افکار ایشان و اینکه امروز تا چه حد ارزش ایشون مورد تاکید میتونه قرار بگیره و از چه زاویه‌هایی. به هر حال آقای فاطمی یکی از شخصیت‌های برجسته جنبش ملی ایران در سالهای 32 هستند و تاکید بر ایشون در یک وجه تاکید بر تمام فعالیت‌ها، تمام دستاوردهایی که این جنبش در اون زمان داشته. جنبش ملی ایران در سالهای دهه 30 یک جنبشی که تنها در نمونه ایران جریان نداره. ما در بخش بزرگی از کشورهای جهان جنبش مشابهی داریم. جنبش‌هایی که تلاش می‌کنند رشد رو در کشور تأمین کنند، تلاش می‌کنند روابط عادلانه‌ای با کشورهای دیگه به خصوص کشورهای پیشرفته جهان برقرار کنند، اون زمان با انگلیس‌ها و در مرحله بعدی با آمریکایی‌ها، و امکان به وجود بیارن که ایران یا کشور مربوطه در سطح کشورهای پیشرفته قرار بگیره. متاسفانه در شرایط اون روز جهان، در شرایط دو قطبی و در شرایط اون روز جهان، این جنبش‌ها تقریباً تمامشون با سرکوب مواجه شدن. دیکتاتوری‌های حاکم به دنبال این جنبش‌ها مستقر شد. لومونبا در کنگو شروع شد این پروسه با مصدق، با ذوالفقار علی بوتو، با سوکارنو، با آلنده، با خانم پرون و غیره ادامه یافت. یعنی تا کمتر کشوریه که با پروسه های مشابهی جدا نشه، مواجه نشه و در تمام این کشورها پیشرفت و امکانات به وجود اومدن یک حکومت ملی در تمامشون با درگیری و جنگ و کودتا و انقلاب و اینجور مسائل مواجه شد. متاسفانه در ایران هم همین پروسه مطرح بود. در واقع جنبشی شکل گرفت که میخواست از منافع ملی ایران دفاع کنه، میخواست ایران رو پای خودش وایسه، میخواست امکان رشد فراهم بشه و میخواست روابط عادلانه برقرار بشه. و خب حالا در این یا اون وجه، در این یا عمل، در تاکتیک، در غیره میشه این جنبش رو مورد نقد قرار داد و فکر کرد مثلا این کارو میشد بکنه، این کارو نمیشد بکنه. اینا همه میتونه بحثایی که در هر رابطه هر جنبشی مطرحه، ولی در رابطه با اهدافش یک چنین هدفی داشت و در چارچوب این هدف از اونجایی که باید به مردم تکیه میکرد یک جنبش دموکراسی خواه بود، یک جنبش اصلاح طلبانه دموکراسی خواه بود. آقای فاطمی در این جنبش شخصیت برجسته‌ای هستند از این نظر که در هر دو وجه موضع خیلی روشن و قاطعی دارند. آقای مصدق که رهبر این جنبش هستند در واقع میخوان اهداف جنبش مشروطه عمل بشه، ایران یک کشور مقتدر و قدرتمند باشه و در عین حال بتونه بر چارچوب مشروطیت آزادی‌های سیاسی در ایران برقرار بشه و ایشون در همون دوره، حتی در دوره روکار اومدن رضا شاه در مجلس که حضور داشتن، همین موضع رو گرفتند. باز هم همینو داشتند. آقای فاطمی در اون زمان بر یک نکته تکیه کردند. ایشون بر این تکیه کردند که ما عملی نیست در کشور ایران وقتی سلطنت در این چارچوب پایه‌هایی داره که مقاومت میکنه، ما باید خود مسئله سلطنت رو زیر سوال بگیریم و برقراری دموکراسی و دفاع از منافع ملیان با جمهوری معتقد ممکنه. و به همین دلیل هم برخورد بسیار تندی با ایشون شد و شاید تنها چهره برجسته جبهه ملی بودند که اعدام شدند. اعدامی‌های اون زمان اکثراً بعد وابستگان به حزب تودن، ولی آقای فاطمی از بین نیروهای ملی اعدام شد به دلیل اینکه رو جمهوری تکیه کرد، به دلیل گفت ایران جمهوری میخواد. خب ایده های ایشون در هر دو وجه امروز باید مورد تاکید قرار بگیره. در وجه عمومی که جنبش ملی، طبیعتاً شرایط کنونی جهان عوض شده. ما به وضعیت اون موقع نیستیم. اگر اون موقع مسئله خودکفایی، مسئله موازنه منفی و از این قبیل مسائل میتونست مطرح بشه و یک کشور میتونست از این راهها به رشد برسه، امروز این راهها مخربه، باید راههای دیگه‌ای در پیش بگیره. ولی انگیزه اصلی جریان جنبش ملی که دفاع از منافع ملی بود امروز با جدیت بیشتری مطرحه و امروز ما در واقع در مقابل حکومتی هستیم که در رابطه با مسائل ایدئولوژیک، در رابطه با مسائل ارزشی، دفاع از منافع ملی و رشد کشور رو میخواد قربانی بکنه و کرده. و به همین دلیل دفاع از اهداف این جنبش، دفاع از آرمان‌ها و ارزش‌های جنبش، دکتر مصدق، جبهه ملی هنوز یک مسئله به روز و مسئله امروز ماست. دومین موضوع در رابطه با آقای فاطمی، تأکید قاطع‌تر ایشون، تأکید ایشون که این راه از راه جمهوری به دست میاد، به خصوص امروز که ما با حکومت سلطنتی در ایران مواجه نیستیم و این بحث مطرحه که ما میتونیم راههای مختلف رو پیش بگیریم، اهمیت بیشتری پیدا میکنه و تأکید بر این که اگر ما بخوایم به دموکراسی برسیم، این راهش اینه که هر نوع
حکومتی رو که بخواد امتیازاتی در حکومت بر مبنای مسائل غیر از رأی مردم قرار بده، این پایه‌ای برای استبداد. فراموش نکنید در سالهای 32 زمانی که این بحث مطرح میشد، کسی در شخصیت محمد رضا شاه یک شخصیت دیکتاتور نمیدید. ایشون در سوئیس تحصیل کرده بود، ایشون اون زمان دخالت جدی نمیکرد در مسائل سیاسی، در واقع در یه حدی مثل یک شاه مشروطه سعی میکرد عمل بکنه و اصلا خودش تیپش این بود که سعی میکرد اجازه بده نخست وزیرها کار بکنن، چه قوام السلطنه، چه رزمارا، چه در ابتدای کار مصدق. ولی کماکان دیدیم که اصلا وجود این نهاد چطور بعداً سمتگیری هایی رو به وجود آورد که خب در سالهای 40 به بعد مواجه بودیم و نتیجهش این شد که با سقوط و انقلاب بهمن مواجه شدیم. به همین دلیل تاکید بر آقای فاطمی و به عنوان اولین شخصیتی که روی اولین شخصیت جدی که روی جمهوری به طور مستقیم تکیه کرد و در این مستقیم در رابطه با این خواست به قتل رسید و اعدام شد، اهمیت بیشتری پیدا